جایش بره بیرون. قسمت هایی که زرد میزنن دیده میشه عمو جان. همینقدر دوستان خودشون بعد طلا این ممکنه تو داخل تابه ما رنگش بود صورت شفاف نیست، تو فیلم ممکنه قشنگ دیده نشه. با سلام خدمت همراهان کوکستان. مطالبی که امروز آقا مجتبی آماده کردن سوالات هستش، یک قسمتی از سوالات در حد توانایی و تجربه خودمون. سنگ زمرد رو کجا می شود پیدا کرد؟ تو سنگ زمرد هم مثل سنگای دیگه سنگ سیلیکاتی هستش همونجا. تو ایران ما یک قسمت های اگر از جنوب کرمان داشته باشه، قسمت های جنوب کرمان، جای دیگه تو ایران یافت نشده. زمرد معمولا مال افغانستان، پاکستان و برما هستش. میاد قسمت های دیگه هم از کشورهای دیگه دارن، ولی تو ایران فقط تو جنوب کرمان هستش. معمولا جایی که کوههای آتش فشانی داشته باشن باید این سنگ همراه گوشته و تحت فشار و دمای بالا به وجود میاد. اگه قطعاتی رو تو رودخونه بتونن دوستان مثلا کاوش کنن تو قسمت‌هایی از کرمان، ولی قسمت‌های دیگه کسی نتوسه. زمرد سنگ قیمتی هم هستش، دومین سنگ قیمتی بعد از الماس هستش. زمرد خوبی اگر باشه، بیشتر زمردایی که الان هستش تو بازار زمرد اصل نیست، مگر زمرد افغانستان که از درجه کیفیت خوبی نسبت به زمرد برمه برخوردار نیست. بی زحمت در مورد نقره و طلا در رودخانه بیشتر توضیح بدین. یک دوستی داشتیم چند روز پیش از یه خاکی آورد، بعد تو آخر فیلم یادم بندادم اونجا که تابه گردانی رو که یک خاکی آورد که طلا داشت. کجای زادان دنبال سنگ باشیم؟ من خودم همونجا زادان خدمت کردم، قسمت تلسیا خودم خدمت کردم. زادان دقیقاً یک مکان یعنی بک رو دست نخورده اصلا. سنگ داره از نهبندان به بعد تا زادان تا میرجاوه سنگ داره. قسمت های از میرجاوه به پایین کمتر هستش و قسمت هایی که از میرجاوه به سمت بندر میره بیشتر سلنایت و سنگ های آهکی هستش، گچی آهکی هستش. ولی قسمت زایدان که دوستان دیگه اصلا فقط کافیه برن بیرون تو کویر یه راهی برن، خودشون متوجه خواهند شد. با همین فیلم ها رو که ببینن یعنی متوجه خواهند شد که کجا قسمت های اول هم از تو رودخونه ها شروع کنن، مثل فیلم هایی که ما شروع کردن تورمالین، جاسپر، مالاکی. اصلا سمت میرجاوه گارنت هم داره. یکی از بچه‌ها همین منطقه ما سمت میرجاوه گارنت هم خریده بودم اونجا. کجای ایران سنگ عقیق و شجر داره؟ سنگ عقیق و شجر که همه جای ایران تقریبا هستش. حالا ممکنه یه فاصله رو طرف در حد 200 کیلومتری کنه هیچ تیکه عقیق نبینه، ولی معمولا تو بیشتر جای ایران شما بگردین هستش. ولی تو کمربندی که دوچار دگرگونی شده که از خود دگرگونی قاره‌ای شده، از دره پنشیر افغانستان تا سمت آذربایجان شرقی و غربی ما داریم قسمت‌هایی از یزد، کرمان، اصفهان و این قسمت ها ما داریم. بیشتر قائل، فردوس، صقلعه این قسمت ها رو کمربندن که بیشترین شجر و عقیق و توی مناطق تشکیل شده. جایی که خاکای سیلیکات قبلا داشته، مثلا تو درز و شکاف‌های سنگای رسوبی رو نگاه کنن، بعضی جاها اصلا شما دوچار دگرگونی نقطه‌ای و مقطعی شده، یعنی یک تیکه فاصله در حد 10 کیلومتر 20 کیلومتر اصلا به اون دگرگونی قاره‌ای هم ربطی نداشته باشه، خودش دوچار دگرگونی نقطه‌ای شده. یه منطقه رو دوچار دگرگونی کرده و در اونجا هم اگر که سیلیسی تو خاک موجود بوده تحت فشار و دما و سیالات دوچار دگرگونی شده و سنگ عقیق درست شده. شجر معمولاً کانی پیرولوزیت، حالا من بی حرف زیاد چی ندارم، تو کانالام همین نوشته هستش که کانی پیرولوزیت و اگر وسط سیلیس قرار بگیره و زودتر سرد بشه تبدیل به شجر میشه. من میگم سنگای شجر بر اساس تجربه تو مناطقی که رسانایی بیشتری دارن، یعنی تو خاکای شور، خاکایی که حاوی شور بودن و همراه سیلیکاتا مقداری نمک اومده مخلوطش شده و سنگ ها به وسیله قطبای خود مغناطیسی زمین
شجر تشکیل شده. یکی از عواملش میتونه همونم باشه که دوستان نوشتن، ولی یکی از عواملش جریان خود مغناطیسی و قطب‌های مغناطیسی خود زمین است. یکیش برخوردهای سائقه نزدیک کنار سنگ‌ها میتونه باشه که ولتاژهای برق مثل دستگاه لیختنبرگ که الان رو چوب دارن شجر تولید میکنن، مثل دستگاه لیختنبرگ باشه. این هم رو سنگ. ولی سنگ باید رسانه‌ای داشته باشه. نمک خودش یک نوع شوری، خودش یک نوع رسانه‌ای تو سنگ رو ایجاد میکنه. چطور فرق کلسیت کوارتز رو از هم میفهمید؟ شما یه مدتی که تو طبیعت بگردین اصلا بعد از دور سنگا رو میتونین نگاه کنین، متوجه میشین که این سنگ کوارتز هست، کلسیت هستش، انیدرید هستش یا فلزپات هستش، کانیای سفید رنگی که تشخیص دادنش بگم کوارتز هستش، این سنگ گچ هستش، اینا رو میتونین تشخیص بدین. کلسیت درجه سختیش 4 ماتره، یک حالت ماتری نسبت به چی داره. هرچند کلسیت بالاترین سطح بلوربندی رو داره و تقریبا مثل بلوربندی اکثر کانی ها که کانی کلسیت بلوربندی داره. کوارتز بلوربندیش معمولا 6 وجهی هستش یا فشرده یا 6 وجهی هستش و سیلیس که سنگ پایه عقیق هستش یه سنگ با درجه سختی 7.5 بین 7 تا 7.5 هستش و انیدریت که همون سنگ گچ باشه که نورم عبور میده، رنگش هم سفیده، درجه سختیش 2. درجه سختی 2 با ناخن خط بر میداره. درجه سختی 6.5 7 با نوک چاقو یا همین نوک چیه احتمال خط برداشتن است و رو شیشه هم خط مینداده. کوارتز هم رو شیشه خط مینداده و کلسیت با نوک چاقوی شما خط بر خواهد داشت. این بعدن که شما یه مدتی تو طبیعت را برین خودتون سنگا رو تشخیص میدین که این مثلا کلسیت هستش، اصلا درجه سختیش که هیچی، همون جلایش هم فرق داره و کلسیت نسبت به اسید واکنش نشون میده. انیدرید هم همینجوریه، نسبت به اسید حل میشه تو اسید. نگینای شرف و شمس رنگ زرد آیا طبیعی است یا رنگ شدن؟ ما رنگ زرد، عقیق زرد تو ایران بسیار کم داریم. عقیقایی که هستش عقیقای اصلی هستش، ولی یکی شرف شمس نگفتن حتما باید رو سنگ باشه. اون سنگ به خاطر موندگاریش از همونجا که میان رو سنگ عکاکیش میکنن. شرف و شمس روز 19 فروردین اون از کار و ادیه خاصیش رو 19 فروردین چه رو کاغذ زرد، چه رو پارچه زرد، چه رو سنگ زرد عکاکی کنن، هیچ کنون فرقی نداره. خودشون هم میتونن بنویسن. با طهارت باشن، با چوب ریحان، همون چوبی که همونجا سبزی هستی، چوب ریحان و گلاب و زعفران، این بنویسن درسته. چه نوع مته میتونیم سنگ رو برای گردنبند سوراخ کنیم؟ مته سوراخکاری که اصلا مشخصه، شما بگین تو مته سوراخکاری برای سوراخکاری سنگ انواع مته موجوده. تو مغازه‌ای که شما ابزارالات گوهرتراشی میفروشن مته سوراخکاری برای سنگ هم موجود هستش. سنگ یاقوت کبود یا کروندوم به صورت ابتدایی. سنگ یاقوت کبود ما قسمت‌های از ایران داریم، قسمت‌های از همدان و قزوین داریم، ولی جدیداً کاوش شده هنوز. ذخایر خوبی هم خواهد داشت انشالله، بر اساس تحقیقاتی که انجام شده ذخایر خوبی خواهد داشت. زمانی که ماگما یاقوت‌ها معمولاً متفاوتن، چطور به وجود اومدنشون مثلا تو قاره آسیا فرق داره. تو قاره آسیا از اثر دگرگونی هستش، ولی تو قاره‌های دیگه که بر اثر فعالیت‌های آتشفشانی، زمانی که خاک و گلولای رسوبی که حاوی آلومینیومن با ماگما میاد بالا تو وسط سنگ‌های، بعد این سنگ‌ها هرچی یواشتر میان بالا دگرگونی روشون صورت میگیره. اونجا دگرگونی روی سنگ‌هایی که صورت میگیره باعث تغییر رنگ، تغییر جنسیت سنگ میشه و معمولاً هم تو یاقوت تو توده های مرمری یافت میشه. و دیگه در همیت توضیح دادم برای سنگ یاقوت کافی هستش، چون یاقوت خیلی یعنی یک فیلم لازمه همونجا که صحبت در موردش زیاده. خاکی که داخلش بیشتر جاسپر داره چه سنگایی میشه پیدا کرد؟ جایی که جاسپر باشه معمولا عقیق هم یافت میشه، کوارتز هم یافت میشه، خصوصا اگه رنگش زرد و قرمز باشه معمولا کنارش کوارتز هم یافت میشن. کوه اطراف مشهد ادید داره؟ آره داره، ادید هم داره، گارنت هم داره. یک نوع گارنت خاصی هستش، ریز هستش، ولی تو کوه مشهد یافت میشه همونجا.
کرمان جای برای یافتن سنگ داره. کرمان و خراسان و سیستان بلوچستان اصلا معدن سنگه. کبیرا ایران معدن سنگه و کرمان مستثنا نیست از اینا. کرمان که اصلا من خودم زمان دانش آموز بودم من رو بردن کرمان، اصلا کرمان که خاکش زرخیزه، اصلا کلا بیشتر گوهرات تو کرمان ما داریم، فیروزه کرمان داریم، عقیق، الان همه چیز، کریزوکولا، بعد انواع یک گارنت هم هستش تو کرمان، تو قسمت‌های از کرمان گارنت هم داره. سنگ‌های سیلیکاتی تو چی هستش، حتی قسمت‌های ممکن زمرد هم باشه. سمت آذربایجان سنگ قیمتی داره. آره سنگ معمولا تو این کمربند تا آذربایجان کشیده شده. یکی تو آذربایجان ما طلای آزادن تو رودخونه ها، تو بعضی از رودخونه های مثل ارس یافت شده تیکه های کوچیک در حدی که نه که دیگه دوستان مثلا فردارود مثلا برن که سمت رودخونه ارس، اونقدری که مثلا بوده تیکه های یافت شده، مثل تنهای کانادا یا آلاسکا یافت شده. و سنگای قیمتی هم داره. آره من دیدم که طرف ها از اونجا آماتیس، سنگای جاسپر غول‌پیکر و حتی عقیق هم داشته. دوستان رفتن تو مناطق کاوش کردن در پیدا شده. توپی رودخونه هم توپیایی که تو رودخونه ها پیدا میشن معمولا پوسته ندارن، همون بر اثر سایش و فرسایش خودش پوستش رفته. اونی که عقیق یا کوارتز دیده میشه اصلا. ولی بعضی سنگا شما میبینی قلون، اینا بر اثر غلطیش اینجوری شدن. سنگایی که کربنات کلسیوم هستن یا سنگای هستش که تخریب شدن. مثلا یک سنگ کنگلومرات تخریب شده، کم کم باز اومده داخل داخل رودخونه قرار گرفته. سنگای قلوه حالت مثل کنار دریا بر اثر سایش آبم بوده، عوامل جریان فرسایش دیگه هم بوده و باعث توپیای شکل گرفتن. توپیایی که عقیق باشن و تو رنگ‌های دیگه عقیقا و انواع رنگ‌های مختلفش باشن، تو بدون پوسته هستن تو رودخونه و اصلا نیازی نیست از همون دور که ببینید شما متوجه میشین. توپیایی که پوسته دارن معمولا از دل خاک میان بیرون که اونا تشخیصشون سخت‌تر هستش، ولی همونا هم یه مدت که شما برین قابل تشخیص هستش. داخل استان البرز سنگی پیدا میشه. ما داخل استان البرز هنوز دوستان که اون قسمت دوست ما هستن و تو قسمت های سنگ البرز هستن، استان البرز، چند باری من فرستادم داخل رودخونه ها و هنوز نتونستن دوستان یعنی کاوش موفقی داشته باشن. کاوش ها رو اول از رودخونه ها شروع کنین. اگر که یاد ندارین اول از تو رودخونه ها شروع کنین. نه یه رودخونه ببینید من جای رفتم که شاید با مصطفی 50 کیلومتر رفتیم هیچی نداشت. بعد از 50 کیلومتر یک رودخونه بود شروع شد دیگه. از اونجا به بعد شروع شد سنگاش عقیق و منظره و جاسپر شروع شد، سنگای نیمه قیمتی. این که صرفا شما داخل یه رودخونه را گشتیم و ببینید نه این که پس با اون گفته ها اینا صداقت نداره، ما این تو این رودخونه نیست، شما ممکنه کلا رگه از اون بره سمت زده بیرون و فرسایشات و خردریزا داخل اون طرف سنگ باشه. یه مسیری رو حداقل باید تموم کنیم. سنگی پیدا کردم که داخلش ماده‌ای مثل قیر یا نفت داره. چه سنگی هستش؟ ممکن است اصلا یه نوع سنگ رسوبی حاوی نفت اصلا. شما تو قسمت‌هایی از دنیا هستش که سنگ‌ها نفت داخل ماس سنگ‌ها و شیستای هستش به صورت تو خلل و فرج نفت گیر افتاده که الان یک این نفت معمولا الان به صرف اقتصادی نیست مگه کشورهایی که نفت نداره استخراجش کنن. ولی اگر این سنگ باید عکسش دیده بشه، شاید اصلا یه نوع سنگ دیگه هستش، ولی نظر من اینه که این شیست من داره نفته یا سنگای خلل و فرج داره دیگه هستن که چون معمولا تو سنگای رسوبی و خلل و فرج دار معمولا تجمع نفت خوب داریم سنگای رسوبی. خب معدن طلایی که رفتین کسی برای استخراجش نمیره، چرا؟ من جدیداً دیدم اون منطقه رو میلگذاری کردم، یعنی یک کاوشی شده ولی من نمیدونم که آیا میخوان استخراج کنن یا نکنن، ولی میلگذاری کرده بودن. به دوستان بگین شکار سنگ بین آسانیا که داخل فیلم ها میگید نیست و سخته. اولی سخته، درست گفتن، اول سخته، بعد که حساب کار بیاد دستتون یعنی خیلی راحت تر میشه. اون سختی اولیه نیست.
جایی بوده که من اول میگفتم مثلا اصلا توی منطقه نمیتونه توپی تشکیل شده باشه، ولی بعدن که مثلا رفتم داخل منطقه و بعدن دیدم مثلا اینجوری هم که میگن نیست، سخت اون سختی اولیه رو ممکنه داشته باشه، ولی بعدن شما با رفتن حتی از دور یک منظره رو شاید نگاه کنین متوجه بشین که کدوم منطقه اونجا سنگ دچار دگرگونی شده. دگرگونی ها بیشتر از دور قابل رویت هستش و متوجه میشین که کدوم منطقه سنگ دارن. اینکه خراسان و کرمان و سیستان بلوچستان متفاوته، آره متفاوته. یعنی بعضی جاها توی مناطق کبیری واقعا متفاوتن، از لحاظ ذخایر واقعا ذخایر زیادی دارن، ولی بعضی جاها کمتر هستش. این هستش که بله اول مشکله، ولی بعدن که حساب کار بیاد دستتون اونقدی هم زحمتی نداره پیدا کردنش، ولی استخراج زحمت داره. الان استخراجات دیگه به مرحله یعنی سختی رسیده همه جا، از فردوس، صقلعه، هر جایی که من الان رفتم تو مناطقی که برای کاوش یا برای خرید رفتیم، استخراجات واقعا به مرحله سختی شده، ضایعات زیاد شده رو باطلا، رو رگا سخت شده، رگا به مرحله عمق رسیدن. یاقوت آره در مورد سنگ الماس آسیاب یا اصلش چقدر ارزش داره، اینکه فیلم در موردش ساختیم دیگه صحبتی نکنیم در مورد ارزش سنگ الماس آسیاب. اصلا الماس آسیاب سنگی نداره، اون میل آسیاب هستش. میل آسیاب وزنش باید 6 کیلو 200 گرم باشه. اگر 6 کیلو 200 گرم وزن اون میله بود بهش میگن تیر و تبره. 1 کیلو آخریش معمولا این جنس سخته، یک جنس سختی داره که بهش میگن حالا الماس صنعتی تقریبا. ولی اون گویایی که شما دوستان میگن که اینا گوی سنگ آسیاب هستی، شاید برای آسیاب کردن ازش استفاده میکردن، ولی برای آسیابی که گندم آرد میکرده برای اون نیست، مگر برای اون بالاش که یک سنگی میبستن که سنگ حالت تیکون خوردن داشته باشه و سایش نداشته باشه، ولی برای آسیاب کردن احتمال بوده. اون سنگ سیلیکات آلومینیوم هستش، جنس شمع موتوره، از جنسایی که دم شمع موتور یا ماشین استفاده میشه، سفیدی بالاش اون سیلیکات آلومینیوم همون سنگ و میشه درجه سختیش هم 10 هستش همونجا و برابر با درجه سختی الماس هست. ولی ارزش چندانی بین 2 میلیون 3 میلیون 10 میلیون خرید و فروش میشه دیگه، حالا بسته به توافق طرفین داره، ولی او اصلش مال سنگ آسیاب نیست و برای مصارف دیگه استفاده میشده. بهترین سنگی که تا حالا شکار کردین کدوم سنگ هستش؟ اینو چون من سالا رو میدونستم سنگش هم آوردم، یه سنگ سلیمانی هستش. زرد سلیمانی افرنگه، طرح نهنگ روش همونجان، حالا هیچ سنگ خیس نیست ولی آخر یه عکسی خواهی گرفت. برخلاف بقیه دوستان که از شجرها شاید خیلی برایشون لذت بخش باشه، من سنگای خودم به شخصه سنگای خالص و سلیمانی ها و تا حالا نشده که شجری برای خودم نگه داشته باشم یا رو انگشتریش رو نقش شجر داشته باشه، چون شجر یه نوع ناخالصی هستش و فقط الان سنگا با جنبه زیبایی سنگا توجه میشه. اگه بخواسته باشیم به سنگ جنبه درمانی و معنوی سنگا توجه داشته باشن، سنگا هرچی خلوص بهتری داشته باشن و بالاتری داشته باشن بهترن، از انرژی بالاتری برخوردارن و سنگای شجر بیشتر جنبه زیبایی و رفع استرس رو داره. اون باید دیدن اون سنگ باید با دیدنش انسان خوشحالی کنه، یعنی اون یک حالت روحی سنگ است. یعنی شما سنگ رو یا نگین انگشترتون یا گردنبندتون رو میبینین احساس خوشحالی بهتون دست بده، احساس لذت بردن، احساس خوشحالی. بستگی داره اونجا بخوای برای چی موردی سنگ رو استفاده کنی، یعنی هر مورد استفاده شاید برای سنگا متفاوت باشه. یه بیوگرافی خوب از خودتون و شهرتون درست کنید. یک فیلم بود که من صحبت کردم دیگه. چطور شاب سنگا رو تشخیص بدیم، اینم در مورد یه فیلمی در موردش تا حالا داشتیم، در مورد شاب سنگا. شاب سنگا معمولا 3 دستن. شاب سنگا ما داریم شاب سنگایی که آهنی، سنگی آهنی و کلا سنگی. آهنی ها چیگالی بالا، جذب بالا، و در مورد سنگی آهنی جذب کمتر، یه خورده کمتر هستش، جذب کمتر هستش و چیگالی هم یه خورده کمتر. سنگی
سنگی همه که معمولا به ارزشمندترینش هم همین سنگی ها هستیش همون جان، اینا جذبشون کمتر هستیش. و یکی که شما از پوسته سوخته رو سنگا میبینین، شیارهایی که حین ذوب شدن، حین از خروج از جو هستیش، یه شیارهای رو سنگ ایجاد میشه، خطوط جریان معمولا هستیش. و یکی که شاب سنگ و شما بیشتری کسایی که اشتباه میکنن شاب سنگ و با سنگ حدید اشتباه میگیرن. این تشخیصش راحته. سنگ اگر شما بصابونین روی نلبیکی بدون لعاب، خب یا یه سنگ ساخت همونجا بصابونین قرمز شد، یعنی بدونین این از خانواده آهنه و ربطی به شاب سنگ نداره. اگر دیدین خطوط شبیه به کرم رنگ پس میده، بردارین. چگالی بالا بود بردارین، جذب آن رو بایی داشت بردارین، سنگو بردارین. ارزش آزمایش رو خواهد داشت. آزمایشی که خودتون لاقل بیگ آدم خبرتر از خودتون نشون بدین خواهد داشت. بعد چه دوره آموزش برای سنگ شناسی تجربی؟ آموزش سنگ شناسی ما بیشتر تجربی بوده. بسیار لوتی با مرام این که هیچی. جاسپر قرمز و عقیق قرمز چطور تشخیص بدیم؟ عقیق قرمز نور عبور میده. کلا عقیق به سنگی گفته میشه که از خودش نور رو عبور میده همونجا. جاسپر معمولا مات هستش و نور رو عبور نمیده. حالا اینجا سنگ قرمز نیستش همونجا. این عقیق نور از خودش عبور میده. تا چند سانت تا 10 سانت هم عقیق نور از خودش عبور میده. جاسپر اگر خیلی خیلی جاسپر با کیفیتی باشه نیم سانت نور عبور میده همونجا، یا میلیمتری نور عبور میده. عبور نمیده سنگ، نور از خودش عبور نمیده. بعد چی گفتن؟ فرق بین جاسپر که گفتم با عقیق مناطق خاک و گل سیاه هستش. جایی که خاک و گل معمولا سیاهی داره خاکش یا منگنز بالایی داره. این معمولا خاک یا اکسیدا آهن خیلی زیادن تو مناطق. موقع برش سنگ روغن روی کدر خراب نه. ما بعد سنگا رو میشوریم، بعد نمیذاریم سنگا مثلا، ولی خب عمر تیغه رو زیاد میکنه. نه اصلا جذب نداره اونقدری که شما بگین که مثلا روغن رو سنگ جذب میشه. جذب نمیشه اونقدری که بخواد جذب بشه. مثلا در اون فاصله زمانی 1 سال هم شاید سنگی گذاشته باشه جذب نشه همونجا. اون رنگایی که دیدین شما جذب عقیق میشن مثلا و عقیقا رو رنگ میکنن، اون اصلا خاصیتش چی دیگه است. سنگای دگرگون کدام سنگا هستن؟ سنگایی که یا این یه تیکه شما فرض کنین، این فرض کنین سنگ مثلا کربن هستش. این سنگو فکر کنین کربونه، میاد توی دما، فشار و سیالات قرار میگیره. اینقدر روی این سنگ تغییراتی انجام میشه بدونی که خورده تیکه بشه همونجا. بعد این سنگ تحت تاثیر اون فشار و دما تبدیل به الماس میشه. یعنی یک سنگو طبیعت یه سنگو تبدیل کرده به یه سنگ دیگه. وسط چی بوده؟ دما، فشار، سیالات و عناصری که به صورت رنگی میان وسط سنگا قرار میگیرن که اگر باشه به صورت رنگ اضافه میشه. این رو میش میگن دگرگونی. یعنی یه سنگ تبدیل به یه سنگ دیگه بشه در شرایط دما، فشار و سیالات. اینو بهش میگن دگرگونی. و اون قسمتی که گفتم در مورد خاکی که یک از دوستان آورد که طلا داشت، اونم برای دوستان بگیریم که عموجان ببینن چطور میتونن از کف رودخونه ها یا یک جایی که مشکوکن که آقا این منطقه طلا داره، این منطقه خاکش طلاخیزه، چطور انجام بدن که بتونن طلاشو بفهمن که طلا داره یا نداره. خب مقدار خاکی بود که دوستمون آورده بود، برای خونه آورده بود، براش آزمایش کردم، ولی خب یک قسمتاش موند. خب اگر خواهد اینجوری این حالت رو داشت بکوبینش همین داخل همین تابه یا یک جای دیگه تو هاون چیزی، به یک وسیله خوردش کنیم دیگه، یک وسیله که بشه این خاک رو خورد کرد. این تابا هم میتونن، این تابا خیلی گیرونن، این تابایی که تو بازار میفروشن گیرونن، میتونن از پلاستیک رو گرم کنن روی یک سطح چی بذارن خودش همون حالت تابه با خودش میگیره. بعدم دوستان پلاستیک سازم میتونن از این تابا تولید کنن، چیز زیاد سختی نیست.
خب همین پاد باشه همونجا میگه. یه خورده تابه گردونی میکنیم یا این درشتای کارو من بردارم چون هنوز خوب خورد نشد. این خاکش طلای خوبی داشت. این در توناژ اینو باید بر اساس توناژ بسنجن. اگر بالا 4 گرم باشه خوبه، تا 16 گرم هم میتونه باشه همونجا. این که تلاش دیده میشه دیگه. میبینی همونجا ذرات ریز طلا. این مثل اون کشورها خارجی نیست. این طلا این دیگه باید ذوب بشه. یک بار دیگه تابه گردونی کنم، بیشترش بره بیرون. قسمت هایی که زرد میزنن دیده میشه همونجا. همینقدر دوستان خودشون بعد طلا ممکنه تو داخل تابه ما رنگش بود صورت شفاف نیست، تو فیلم ممکنه قشنگ دیده نشه، ولی الان که دیده میشه اینجا. یه بار دیگه اگر بیایی همونجا خودت بگیرش همونجا، خودت بگیرش جلو نور دیده میشه. ذراتی که برق میزنن. ذرات سیام حاوی آهن بود که با آنربا برداشته شد، با آنربا چسبید. خب این روش تابه گردونی و آزمایش خاکای یا سنگایی که میخوان طلا داشته باشه. بیام این تو کات. خب آموزش سنگایی که طلا دارن، به همین روش ساده شما میتونین یک تابه رو برای خودتون درست کنین. از ورقای دیگه هم میشه تابه درست کرد. تابه اصلی گرونه و ممکنه دوستان نتونن پیدا کنن، خودشون یه تابه درست کنن. هر سنگی رو که بهش مشکوکن تو هر منطقه‌ای که میرن این تابه رو بردارن، با یه مقدار آب همونجا میتونن تستش کنن که این خاک طلا داره یا نداره. امیدوارم دوستان از جواب دادن ما امروز راضی باشن و بتونن استفاده کرده باشن.